اگه شما هم جزو آقایونی هستید که از مشکلات نوز رنج میبرید، از انواع داروها استفاده کردید، به انواع دکترها مراجعه کردید و جواب نگرفتید، این ویدیو مختص شما هست. سلام، بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی. خیلی از آقایون بالای 50 سال وقتی با اختلال نوز مواجه میشن، اولین گزینه‌ای که به ذهنشون میرسه داروهای مثل ویاگرا هستش. ویاگرا جریان خون رو بهتر میکنه تا نوز شکل بگیره، اما باید بدونید که فقط یک راه حل موقت و کوتاه مدت هستش و استفاده طولانی مدت از اون اصلا توصیه نمیشه. با این حال همیشه بهتر هست روش‌های طبیعی‌تر و پایدارتر هم در نظر گرفته بشه. یکی از مهمترین روش‌ها تغذیه سالم هست و سرشار از فلاوونوئیدها. مطالعه بزرگی که در دانشگاه هاروارد انجام شده، بیش از 25,000 مرد رو تقریباً طی 10 سال بررسی کردن تا متوجه رابطه بین رژیم غذایی و بروز اختلال نوز بشن. این تحقیق تمرکز زیادی روی میوه‌ها و رژیم غذایی داشت و ترکیبات فلاوونوئید. ترکیباتی که در بعضی میوه و سبزیجات زیاد است و نقش حیاتی در سلامت رگ‌ها و گردش خون داره. همون چیزی که برای نوز طبیعی مخصوصاً برای مردان بالای 50 سال خیلی حیاتی و ضروری هست. نتایج این تحقیق خیلی جالب بود. مردانی که میوه و سبزیجات سرشار از فلاوونوئید بیشتری رو مصرف می‌کردند، کمتر دچار اختلال نوز می‌شدند. اثر مثبت این رژیم در مردان بین 50 تا 70 سال خیلی مشهود بود. یعنی بدن این گروه از افراد بیشتر از دیگران به فواید این ترکیبات واکنش نشون میده. پژوهشگران همینطور اشاره کردند که انواع مختلف فلاوونوئیدها نقش‌های بسیار متفاوتی هم دارند، اما همشون در حفظ سلامت رگ‌ها و عملکرد نوز مؤثر بوده. این یعنی به جای اینکه فقط از داروهای کوتاه مدت مثل ویاگرا استفاده بشه، میشه با تغذیه مناسب و روش‌های طبیعی اختلال نوز رو به شکل مؤثرتر و ایمن‌تری مدیریت کرد. ترکیب رژیم‌های غذایی سرشار از فلاوونوئیدها با سبک زندگی سالم میتونه نقش خیلی مهم و موثری در پیشگیری از اختلالات نوز باشه و سلامت قلب و عروق رو تضمین بکنه. لطفاً با لایک و سابسکرایبتون بهمون انرژی بدید تا برسیم به اینکه چه میوه‌هایی واقعا موثر هستن. اولین میوه گریپ فروت هست. یک میوه فوق‌العاده برای سلامت قلب و رگ‌ها و عملکرد جنسی. این میوه پر از آنتی اکسیدان و فلاوونوئید هست که از رگ‌هایش رو محافظت میکنه و جلوی آسیب و التهاب بدن رو میگیره. وقتی رگ‌ها سالم و انعطاف پذیر باشن، خون راحت‌تر حرکت میکنه و رسیدن خون به اندام‌های جنسی راحت‌تر میشه و این دقیقاً همون چیزی هستش که برای داشتن نعوذ سالم و پایدار خیلی مهم است. یکی از چیزهای خیلی مهمی که گریپ فروت داره اینکه به خاطر ترکیبات طبیعی که داره میتونه تولید نیتریک اکساید رو در بدن افزایش بده. نیتریک اکساید همون چیزی هستش که باعث میشه رگ‌ها باز بمونن و جریان خون به راحتی جریان پیدا بکنه. وقتی جریان خونتون خوب باشه، نوزتون هم قوی‌تر، پایدارتر و طولانی مدت‌تر میشه. گریپ فروت همینطور باعث میشه فشار خون و التهاب بدنتون کم بشه و سلامت قلب و رگ‌ها بهتر بشن که این هم به طور غیر مستقیم البته روی عملکرد جنسی تاثیر میگذاره. میشه گریپ فروت رو مثل یک سیستم فیلتر طبیعی برای رگ‌ها تصور بکنیم. ترکیباتش مثل یک لایه محافظ عمل میکنن. جلوی آسیب و رسوب چربی رو میگیره و جریان خون رو بهینه نگه میداره. همینطور گریپ فروت با بهبود سوخت و ساز بدن و کاهش استرس اکسیداتیو باعث میشه رگ‌ها سالم بمونن و جریان خون هم حتی با گذشت زمان خوب باقی بمونه. یک نکته خیلی جالب خدمتتون عرض بکنم. گریپ فروت نه تنها مستقیما خون رسانی و نعوذ رو بهبود میبخشه، بلکه با کاهش التهاب و تقویت قلب شما یک پایه محکم هست برای سلامت جنسی. تصور بفرمایید که رگ‌ها مثل مسیرهای یک رودخونه باشن. گریپ فروت مثل یک پاک کننده طبیعی عمل میکنه و مسیرها رو تمیز و صاف نگه میداره. خون راحت تر جریان پیدا میکنه و رسیدن خون به اندامهای جنسی مخصوصا خیلی راحت تر میشه. با مصرف منظم گریپ فروت خیلی از آقایون متوجه شدن که کیفیت نوزشون بهتر شده و سلامت کلی قلب و عروقشون هم تقویت شده. این اثر ترکیبی باعث میشه که گریپ فروت یکی از میوه‌های کلیدی باشه برای مردانی که به دنبال سلامت جنسی و
قلبی پایداری هستند. اما توجه داشته باشید کسانی که قرص رقیق کننده مصرف میکنند نباید از گیری فرود استفاده کنند. به این نکته توجه کنید. اما دومی میوه انار هست. سرشار از آنتی اکسیدان هست و ترکیبات مفیدی که رگ‌ها رو سالم نگه می‌داره و جلوی آسیب و التهاب رو میگیره. وقتی رگ‌های شما سالم باشن خون راحت‌تر و آسان‌تر جریان پیدا می‌کنه و خون رسانی به آلت تناسلی بهتر میشه که برای نوز لازم هست. یکی از تاثیرات مهم انار اینه که تولید نیتریک اکساید رو افزایش میده. این ماده باعث میشه که رگ‌ها باز و انعطاف پذیر باقی بمونن و خون راحت‌تر حرکت بکنه. در نتیجه نوز قوی‌تر و پایدارتر میشه. انار همچنین فشار خون و التهاب رو کاهش میده و سلامت قلب و رگ‌ها رو بهتر میکنه. میتونید انار رو مثل یک لوله آب صاف و باز تو بدن تصور بکنید، چون ترکیباتش باعث میشه که رگ‌ها باز بمونن، سالم بمونن و خون به راحتی به آلت تناسلی جریان پیدا کنه و نعوز هم خیلی بهتر انجام بشه. یک مطالعه معتبر در سال 2007 انجام شد در تحقیقات بین‌المللی اختلالات نعوز روی مردانی که مشکلات نعوز خفیف تا متوسط داشتند و به مدت 4 هفته شرکت کننده‌ها آب انار میل می‌کردند. بعد از 4 هفته چه اتفاقی افتاد؟ درصد زیادی از افرادی که آب انار می‌نوشیدند گفتن که عملکرد نعوزشون خیلی بهتر شده، اما گروهی که دارو مصرف می‌کردند این بهبود خیلی کمتر بود. میرسیم به سومین خوراکی شگفت‌انگیز، یعنی چغندر قرمز، یک سبزی ریشه‌ای که از بهترین خوراکی‌ها برای بهبود خون و سلامت رگ هاست. دلیلش نیترات طبیعی هستش که این گیاه داره. وقتی این نیترات وارد بدن بشه بدن تبدیلش میکنه به چی؟ اکسید نیتریک. همون چیزی که باعث میشه رگ‌ها باز بمونه و انعطاف پذیر باشن و خون راحت‌تر جریان پیدا بکنه، مخصوصاً برای خونرسانی به اندام‌های جنسی. به همین دلیل خوردن چغندر قرمز میتونه نوز رو بهتر و قوی‌تر کنه. یک نکته مهم این هستش که بهترین اثرش زمانی هستش که آب تازه چغندر رو بگیرید و فوراً استفاده بکنید. در این حالت نیترات سریعتر وارد بدن میشه و اثرش در جریان خون و نوز سریعتر اتفاق میفته. معمولاً نیم تا 1 ساعت بعد از نوشیدن آب چغندر جریان خون شروع میکنه به بهتر حرکت کردن و خون روانتر میشه و همه چیز آماده عملکرد بهتر خواهد بود. نیترات چغندر قرمز مثل یک ابزار باز کننده لوله ها عمل میکنه. لوله ها باز میشن و آب راحت‌تر میره سراغ گیاهان. یعنی چی؟ یعنی خون راحت‌تر به اندام‌ها میرسه و بهبود پیدا میکنه. مزیتش اینه که سرعت اثرش نسبتاً خوبه. علاوه بر کمک به نوز میتونه فشار خون رو پایین بیاره و سلامت قلب و رگ‌ها رو هم تقویت بکنه. اگر این رو همراه با ورزش منظم ترکیبش بکنید تأثیرش حتی خیلی بیشتر هم میشه. اما یک اشتباه خیلی رایج بین آقایون بالای 50 سال وجود داره. اینکه تصور میکنند اختلال نعوز فقط یک مشکل جنسی است، در حالی که در خیلی از موارد اولین زنگ خطر مشکلات عروقی هست. رگ‌های ناحیه تناسلی باریکتر از رگ‌های قلب هستند و برای همین هستش که زودتر واکنش نشون میدن. یعنی بدن شما خیلی محترمانه میگه که به جریان خون توجه بکن. یکی از بازکننده‌های رگ ترکیب سیر و لیمو هست که ما در ویدیوهای قبلی هم درباره این مورد توضیح دادیم که تأثیر فوق‌العاده‌ای در قوای جنسی داره. باعث باز شدن رگ‌های قلب و درمان مشکلات نوز هم میشه. 7 حبه سیر تازه رو با 5 عدد لیمو ترش تازه و کامل به همراه پوست 2 فنجان آب و 2 قاشق عسل داخل مخلوط کن بریزید و میکس کنید. میتونید یه مقدار کم هم زعفران بهش اضافه بکنید، خاصیتش بیشتر میشه. این ترکیب رو داخل یک شیشه سربسته در یخچال نگه دارید و نصفش رو صبح و نصف دیگر رو بعد از ظهر میل بکنید تا 10 روز. بعد از این مدت 10 روز استراحت بدید و مجددا 10 روز دیگه ازش استفاده بکنید تا این مشکل به طور کامل برطرف بشه. حالا نوبت شماست. فکر می‌کنید کدوم میوه ها و خوراکی ها میتونن این عضو رو تقویت بکنن؟ اگر تجربه یا پیشنهادی دارید با ما به اشتراک بگذارید تا هممون از اطلاعات همدیگه استفاده بکنیم. ممنون از اینکه به سلامتیتون توجه میکنید. لطفاً با لایک و سابسکرایب ما رو حمایت کنید. خدا نگهدار.